بسم الله الرحمن الرحیم. کدام وقت دعاها قبول می شوند نزد پروردگار؟ در حدیث اومده است که صحابگان از پیغمبر صلی الله علیه و سلم پرسیدند: یا رسول الله، کدام دعا نزد خدا زودتر قبول می شود؟ پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتند: میان شب، یعنی هنگام تهجد خواندن 3 شب، و دوم وقت پس از نمازهای 5 دعا کردن دعا رد نمی شود. حدیث صحیح است. در حدیث دیگر آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند: دعا رد نمی شود بین اذان و قامت. اذان را گفتند تا قامت را گفتند و تا نماز را خواندن دعا کرده شود، دعای انسان رد نمی شود و پروردگار اون را قبول می کند. در حدیث دیگر آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند: در روز جمعه ساعتی هست، لحظه هست که اون وقت دعا رد نمی شود. و اون وقت در حدیث دیگر پیامبر صلی الله علیه و سلم بیان کردند که اون وقتی هست که خطیب بالای منبر برای خطبه خواندن می براید و تا انجام دادن نماز، تا خواندن نماز جمعه، همین بین خطبه خواندن و بین انجام دادن نماز جمعه دعا رد نمی شود کسی که دعا بکند.